سلام بچه‌ها، امروز اومدیم که بریم گرین آیدیمون رو فعال کنیم توی ایردراپ مینت. بچه‌ها چند روز پیش مینت فارست یه نقشه گنجی به ما داد. نقشه گنج نه، منظورم این جعبه گنجی به ما داد و گفت باید گرین آیدی رو فعال کنید. گرین آیدی اجباریه و فعال کردن NFT هم تقریبا رایگانه، یعنی یه ذره بیشتر از $0 پول میخواد. امروز بریم که این انجام بدیم و داشتن این الزامیه دیگه، یعنی حتما باید شما اینو داشته باشید و الزامیه برای گرفتن ایردراپ میت. حالا اگر اینو بگیرید چند تا اتفاق میفته. یکی از اون اتفاقایی که میفته اینه که شما اون MEI روزانه که میگرفتی توی مینت فارست یه درصدی بین 5 تا 10% زیاد میشه. خب من آموزش تمام چیزایی که دارم الان فیلم میگیرم و به صورت متنی اینجا نوشتم تو تلگراف، لینکش رو میدم بهتون، توی دیسکریپشن هستش و همینطور لینکش، یعنی همه لینک ها توی زیلینک هست، یعنی zeal.inc/behkar. اینجا اینو که باز بکنید این صفحه باز میشه واسه شما و کلا یا لینکی که واسه ثبت نام این اولشه که زرد رنگه، یعنی که توی این لینک های موقت آموزش ثبت مثلا گرین آیدی، همین مقاله که همون بهش اشاره میکنیم و اینم آموزش ایردراپ مینت. یعنی اگر کلا شرکت نکردید توی ایردراپ مینت و اصلا نمیدونید داستان چیه، این ویدیو رو حتما ببینید که الان اینجا صفحه میذارم. حتما اول اون رو ببینید بعد بیاید اینجا که ببینید اصلا این چی هست. خب بریم که انجامش بدیم. اول میریم توی مینت فارست کانکت میشیم. اول توی متا ماسک انتخاب میکنیم اون والتی که میخوایم باهاش کار رو انجام بدیم، لاگین ساین و حالا من 500 تا امروز هم گرفتم. این گرین آیدی مونه، روش که کلیک بکنید این باز میشه، میگه اکتیو کنید. وقتی ما رو اکتیو میزنیم یه اتفاق میفته. متا ماسک میگه که آقا واسه مینت کردن این NFT یه NFT دیگه، انگار درختمون رو داریم NFT میکنیم توی مینت شبکه مینت که به صورت رسمی ایردراپشو بگیریم. خب میبینید تقریبا نزدیک صفره این، یعنی هزینه 100,000 یا 1,000,000 اتریوم نیاز داره. منتها توی شبکه اصلی مینت این باید باشه و ما حالا اتریوم داریم توی ERC20 و توی حالا لینیا شبکه‌های دیگه، ولی توی شبکه میت ما نداریم. اون تست نت بود، این مین نته، یعنی ما باید توی مین نت اتریوم داشته باشیم، ولی خب یه رقم خیلی خیلی کم، مثلا از که 0. خب حالا ما اینم که باید انجام بدیم و نمیتونیم رو بگیریمش. الان چیزی که خودش پیشنهاد داده این راهه، میگه روی این بریج بزنید، این بریج هست، میگه که اتریوم تو ببر توی شبکه مینت مینت و انقدر میگه تو اتریوم داری، اوکی، ولی اینجا رو نها کنید بیشتر از موجودی من، یعنی 1.5 برابر موجودی من فقط فی داره. حالا موجودی من چقدر کم بود، $2 کلا، ولی $58 فیه. حالا چند دقیقه پیش $8 هم شده بود. 2-3 شب 2.9 اینا هم میشه ها این فی، ولی خب فی زیاده دیگه، واسه ما ایرانی زیاده، اصلا رقم کمی نیستش. خب چیکار باید بکنیم؟ پس چجوری باید اینو به دست بیاریم؟ اینو فراموش کنید بچه‌ها. الان بهتون میگم چیکار کنید با هزینه خیلی کم بتونید این تبدیل رو، یعنی این بریج رو انجام بدید. اگر بریج سواب رو نمیدونید چیه و بلد نیستید و انجام ندادید و کلا آشنایی ندارید، حتما این ویدیو لینیا رو که اینجا میذارم و توی دیسکریپشن هم هست، حتما اونو نگاه کنید. آموزش ایردراپ لینیا اسمش. ولی حالا جدا از اینکه اون مراحل انجام دید، من وسطش آموزش میدم و توضیح میدم که سواب چیه و بریج چیه و کلا این شبکه‌ها داستانشون چی هست. اونو حتما یه نگاه بندازید. خب میتونید از توی این لینک هم گفتم بریم تو زی لینک، یعنی بریم اینجا یا روی این بریج سواب اول 2 کلیک کنید یا توی آموزش این ثبت گرین آیدی، چون این موقته دیگه روش نزدم، اون رو بزنید میاد تلگرام فاز میشه و لینک ها رو، این لینک های سعی رو بالا گذاشتم. این 3 تا لینک توی طول مقاله گفته شده، ولی من این بالا گذاشتم که نخواهید اسکرول کنید، خیلی راحت بازش میکنید و
مثل همه دیسنترال اپس ها والت رو انتخاب میکنید و کانکت والت رو میذارید و متاماسک رو انتخاب میکنید، والت که میخواید و انتخاب. حالا اگه چند تا والت میخواید بس کنید تیکشون رو میزنید و کانکت میشه. یه دونم اپروو میخواد از ما، میگه که توسط این کاربر اینوایت شدی، بله، ساین رو انجام میدی و تمام. حالا این سواپ خیلی خفنه، یعنی این اولتو خیلی کارش درسته، یعنی تمام شبکه ها رو به تمام شبکه ها بریج داره، اصلا خیلی چیز خیلی جذاب. خب ما میخوایم از شبکه اتریوم که توش چقدر پول داریم، توش اصلا خیلی کم پول داریم، ببریم توی شبکه میت اتریوم که اینجا انتخاب شده دیگه. خب میگه واسه این کار شما مینیمم یک 10,000 اتریوم نیاز دارید توی شبکه ERC20. این مینت اتریوم، اینم مینت مینت. ولی من کمتره، پول من یه ذره کمتر از نمیدونم 300,000 کمتر از مینیمومه، بنابراین خب من نمیتونم این انتقال انجام بدم. پس میرم توی شبکه‌ای که توش اتریوم دارم دیگه. حالا من توی کیف پولای دیگه هم دارم اما اتریوم، یعنی توی کیف پولای دیگه هم اگه این مینت اتریوم رو انتخاب کنم، اینجا برم میبینم که نه اینجا هم ندارم. ببین اینجا هم 1,000 ندارم، مینیمم انتقال 1,000 دیگه. مثلا برم کجا، یه جا داشتم اما مطمئنم اینجا داشتم 1,000 داشتم. حالا به هر حال الان من نمیتونم این کار انجام بدم اینجا. در واقع این همین کیف پوله، ولی میدونی چرا اینقدر کمه؟ به خاطر که این 300,000 فی میگیره، فی تبدیل میگیره. و جالب اینجاست که اونجا داشت چند دلار، اینجا داره 5.8 میگیره، اونجا داره 100,000 اتریوم، اینا چند سنت میشه میگیره. خوبی این اولتو اینه. خب من توی شبکه لینیا ولی دارم اتریوم. لینیا گفتم اون ویدیو رو حتما ببینید، میفهمید چرا من تو لینیا اتریوم دارم. خب میخوام از لینیا به مینت ببرم، ولی احتمالا شما بخواید از اتریوم یا از روی آربیتروم، آموزشی گذاشتم آربیترومه یا اپتیموم، اینم توضیح دادم، یا از اپتیموم انتقال بدید. یه دونه دیگه هم بود یادم نیست چی بود، نوشتم دیگه، اینجا نوشتم 3 تا معرفی کردم. آربیتروم بیس، آره از بیس هم داره، یعنی شما هر جا اتریوم داشته باشید تو هر کدوم این شبکه ها به راحتی تو به مینت میتونید انتقال بدید و جابجاش کنید. خب من میخوام از لینیا به مینت چقدر اتریوم هم جالبه دیگه، زیاد دارم. خب من میخوام همون حداقل انتقال بدم 1,10,000. میگه آقا 1,10,000 میگه send to another address. ببین بچه‌ها میتونید مثلا توی کیف پولی پول دارید اینو بزنید آدرس کیف پول مقصد رو، یعنی نمیخواد بیاد توی همین کیف پولی که الان هست، میخوام بره توی یه دونه کیف پول دیگه، اینجا اونو میزنید و یا واسه کسی دیگه میخواید کارو اصلا انجام بدید میتونید این کارو بکنید، میزنید و میره توی اون کیف پول. نه من میخوام بیاد توی کیف پول خودم و میگه فی سیو بین 2 تا 4 و 8 دلار میگه سیو میکنین. ما انقدر فی نمیگیره، اصلا بریج فی نمیگیره، جالبه واقعا. فقط یه دونه دستینیشن کاست میگیره که در حال حاضر زیاده. میگم ما تو ایران ساعت 2-3 شب تمام فیا به کمترین مقدار و حالتشون میرسه. خب میگه توی 30 ثانیه هم انتقال میده. خب ما این انتقال رو میزنیم و سند، میگه سویچ کن روی لینیا. اوکی سویچ کردم. خب بچه خوب اینجا رو نگاه کنید دیگه، اینجا رو باید حتما هر دفعه چک کنید، این چیزی نیست که ثابت باشه، یعنی کلا فی توی کلا بلاک چین همیشه در حال نوسانه، یعنی همیشه در حال بالا پایین رفتنه. خب این میگه که 3 تا 0 65 یعنی 6.5 10,000 داره میگیره. خب زیاده دیگه، الان زیاده، خیلی جالبه. قبل از اینکه من ویدیو رو بگیرم این تقریبا 1 بود، الان 65 رو میبینید 65 10 بود، اینجوری بگم الان 6-10,000 1-10,000 بود. خب اون تایم خیلی تایم خوبی بود. صبر میکنیم، هیچ اشکال نداره، صبر میکنیم، ادامهشو بعدا میگیم. میگه که اینقدر سنت بکنی اینقدر گیرت میاد. منطقی نیست دیگه 75 تا میدیم 10 تا میگیریم، یعنی 65 تاش میره برای فی. خب اگه اینجوریه خب ما میتونیم بریم چک کنیم ببینیم که
خود این که داره اتریوم میگیره، نه این مثلا این 150 تا میگیره، 150 10,000 رو دارم من، ببخشید 150 100,000 دارم با نرخ 100,000 عدد رو میگم. خب این 150 تا داره میگیره، خیلی زیاده. بازم اینجا داره 75 تا میگیره، نصف داره میگیره یه جورایی. و خب الان حالا من چون دارم آموزش میدم و از این لینیا دارم انتقال میدم، تایید رو میزنم میره پی کارش دیگه. خب ما تایید رو میزنیم و میگه نزدیک $2.89 فی باید بدی. جالبه داریم الان 6 برابر پولی که جابجا میکنیم فی میدیم. خب شما میتونید صبر کنید یه تایم دیگه اینو چک کنید که فی پایین تر باشه. کانفرم رو من میزنم و اوکی. $2.8 میشه بودن 2.6 تا 120,000 180,000 تومان میشه کلا فی این انتقال. خب صبر میکنیم انجام بشه. چه باحال، چشمای همین جغده. اوکی انجام شد. ماشاءالله سرعت، خیلی سرعت خوب بود. آفرین شما. خب حالا بریم توی نه اینجا نمیخوایم ویترا بزنم ببینم داریم اتریوم. آره نه اینجا داره رانش بده اینقدر اتریوم توی مینت میز داریم. خب ما میریم کانکت رو بزنیم و لاگین رو بزنیم و الان من میتونم گرین آیدیمو فعال کنم. خب ما این چیزی که اینجا ذخیره داریم و اول آبو میدیم به گلمون. نمیدونم تاثیر داره یا نه، ولی خب عادت که من استفاده دیگه ای که ندارم. خب گرین آیدیمون activated. الان دیگه باید کانفرمش روشن شده باشه. بله کانفرم بده بیاد. چرا ندادی بیاد؟ آها چه بدشانسم من. 7%. حالا بکن 74% بوست به ما داد و ما توی لول 32,156 ام ای هستیم، لول دوم. گلمون خیلی ضعیفه دیگه. حالا میگه توی NFT اسکن میتونی ببینی گل تو. جالبه. من زدم باز بشه. خب من از این به بعد دیگه به جای 500 تا 537 میگیرم. خب کاش اون 500 نمیزدم اول ویدیو، به 37 بیشتر. خب اینم از اینجا، اینم از این. ما NFT رو مینت کردیم. من الان دیگه رسما توی مینت شبکه مینت قانونا و رسما به من ایردراپ داده می شود. خب اینم از گرین آیدی ما، اینم آیدی ما و این توی بلاک چین مینت دیگه. این دیگه تا ابد اینجا تو این بلاک چین خواهد موند. همین دیگه، همین. فقط دوباره میگم که برای همه لینک ها حالا توی هم دیسکریپشن گذاشتم، ولی لینک تلگراف رو نمیدونم چرا خیلی جا بلاگ نوشتن راحت و ایناست، ولی واسه تلگرامه. توی تلگرام راحت باز میشه، ولی یوتیوب نمیذاره این لینک رو من بذارم یا لینک همینجا رو بذارم. خیلی مسخره است. من لینک زیلینک رو میذارم، زیل اینک اسلش بهکار. اینجا همین لینک ها هستن دیگه. اینو بزنید اینجا باز میشه. این برای بیجو سواپ اول 2 و این برای همین آموزش گرین آیدی به صورت کتبی متنی نوشتم اگه ویدیویی نمیخواید، و اینم آموزش شرکت در ایردراپ مینت. حتما حالا من یه لینک دیگه اینجا به زودی میذارم، ایردراپ لینیا. تو لینیا هم شرکت کنید، ویدیوش هم اینجا میذارم دیگه. همین دیگه. موفق باشید. ان شاءالله که یه پول توپل بهمون بده.